در یک محله ما موعظه کردیم، شرط نیست بردن نام محله. وقتی این حدیث پیغمبر من تحلیل کردم، یک مرد گفت من یک فرزند دارم در پایتخت کار میکند. یک بار دو بار گفتمش، به طرف من گشت گفت اگر یک بار دیگر در همین بابت مرا سختگیری میکنی، من دیگر به تو حق نمیتم، من خاندان تو را دیگر تأمین نمیکنم. این پدر به سوی من میگوید که باز اگر من سختگیری در نماز فرزندم کنم، شاید که دیگر رزق روزی مرا ندهد. از این خاطر گو من دیگر باز ایستادم، از همین سخن فرزندم ترسیدم. ما هم با این جوانی خود نگاه نکرده، اگرچه کلان سالم که بودن، گفتی مولوی جنونی کلان سالی ندارد اعتباری، کلان عقلی بود مقبولی باری. ما گفتیم تو از نرساندن رزق ترسیدی، از فرزند ترسیدی، لیکن از پیغمبر و از خدا نترسیدی. آیا تو فکر کردی که رزق در دست هم فرزند توست؟ آیا نمیدانی که اون برکتی که اون فرزند یافته است، اون پول و مالی که او امروز صاحب شده است، همش برکتی توست؟ همش اون دعایی که تو در حق او میکنی، از این خاطر وی صاحب این دولت و سهولت شده است. آیا وی نمیداند اینا؟ افسوس که امروز این گونه کلانسالها هم وجود دارند که همون فرزندهایی که اونها را تأمین میکند، اونها را دلاوری نمیشوند که دلالتی بر نماز کنند. میترسند که دیگر مرا حق نمیدهد، میترسد دیگر مرا لباس نمیکند، میترسد که دیگر من تمام محروم میشوم، دیگر هیچ چیز برای من نمیرسد. افسوس که ما و شما نمیدانیم که رزق رسان پروردگار است. مثل این پدر یک بی‌غیرتی دیگر وجود داشته است که مولوی رومی را خدا رحمت کند در مثنویش میارد، میگوید یکی طفل دندان برآورده بود، پدر سر به فکرت فرو برده بود. یک پدر آمد نگاه کرد به سوی گهواره‌ای که بچه او خوابیده است، نگاه کرد که این فرزندش الکی دندان برآورده است. یکی طفل دندان برآورده بود، پدر سر به فکرت فرو برده بود. کی نان و آب از کجا آرمش، مروت نباشد که بگذارمش. میگوید در دلش در حال یک خطرات شیطان گذشت، یک وسواس شیطان در دل او گذشت که این فرزند من تا امروز دندان نداشت، از پیستان مادر و شیر میخورد، امروز این دندان برآورد، این نان میگوید من نان از کجا می آورده باشم. فکر کرد این بی‌غیرت که همه نان در دست خود همین است. یرزق من یشاء، خدا میگوید من رزق میدهم هر کسی را که میخواهم. حیرت بمان فکری شد، چو گفت این سخن نزد جفت، نگر زن او را چو مستانه گفت. میگوید در حال این مرد بی غیرت نزد زنش رفت و این شکایت کرد که میدانی که فرزند من دندان برآورد، این نان میگوید. زن چی گفت؟ مخور حول ابلیس تا جان دهد. این مرد گفت تا امروز من فکر کردم تو مردک هستی،